توی این ویدیو بچه قرار در مورد کویک تیبل کلکولیشن ها صحبت کنیم. یکی از موارد فوق العاده ایه که میتونه توی ویژوال ها خیلی بهتون کمک بکنه و خیلی سریعتر بتونید بعضی از محاسبات رو روی جداولتون انجام بدید و بتونید ازش استفاده بکنید. خب کویک تیبل کلکولیشن ها معمولا روی فیلد های عددی خیلی میتونه کمک کنه، مثلا میزان درصد به کل اون حالت فیلد دایمنشنی که دارید و میتونید سریع نمایش بدید توی داشبورد استفاده بکنید که بتونه کاربرتون یا اون کسی که داره از داشبوردتون استفاده میکنه اطلاعات خیلی دقیق تری رو به دست بیاره. با همدیگه بریم توی نرم افزار ببینیم چجوری میشه این مورد رو پیاده سازی کرد و ازش استفاده کرد. بخش اول من میام کتگوری رو نسبت به سیلز میسنجم و میام از بخش شومی یه پای چارت براش قرار میدم و پای چارت رو به صورت اینترویو قرار میدم. مجموع سیلز ها رو قرار میدم. نگاه کنید عدد هر سیلز نسبت به هر کتگوری رو داره به ما نمایش میده. تا اینجای موضوع درست. من میخوام درصد فروش هر کدوم رو داشته باشم. روی گزینه ای که بچه نگاه کنید، من خودم میام سیلز رو میگیرم میندازم رو لیبل، میام روش کلیک راست میکنیم و از گزینه بچه اد تیبل کلکولیشن بهت میگه که این به صورت سل باشه یا تیبل یا پنی، اگر ویژوالتون حالت پن هم داشته باشه. تو ویژوال قبلی در موردش کامل توضیح دادیم، تو ویژوال های قبلی لینکش هم بالا هست، میتونید از لینک هم استفاده بکنید. کویک تیبل کلکولیشن گزینه اول رانینگ توتال هستش، یعنی مجموع کلی رو به صورتی پله پله نمایش میده. خب این گزینه واسه من فعلا توی پای چارت زیاد معنایی نداره. دیفرنس که خب میاد اختلاف رو میده و پرسنتج دیفرنس که تفاوت ها رو به ما میده. پرسنت آف توتال مجموع فروش رو به درصد بهتون میده که شما دارید میبینید 31 ممیز 101 32 442 31 داد 459. حالا اگر ما بخوایم اینها رو یه مقدار عدد ریزش رو که حالت دسیمال نامبری هست به 2 اعشار برسونیم چجوریه؟ خیلی ساده است. شما میتونید بیاید از اینجا کلیک راست بکنید و گزینه فرمت رو بزنید. گزینه فرمت که میزنید باز میشه. اینجا تو بخش فیلد بچه میاید سیلز رو انتخاب میکنید یا درصدی که روی توتال سیلز هست و حالت فونتش، الاینمنتش و نامبرش رو اگر بذاریم ما روی حالت پرسنتج، ببینید من میتونم تا 3 تا 4 تا 5 تا 6 تا هر چند تا اعشاری که میخواید اینجا میتونید وارد کنید. تا 2 تا اعشار من وارد میکنم و خب اوکی، کارمون که تموم شد ضربدرش رو میزنیم. شما میتونید برای هر بخش حتی دایمنشن ها هم این کار رو به راحتی انجام بدید. خب قشنگ داره به ما نمایش میده. گزینه دوم چی؟ اگه من میخوام بردارم این بخش تیبل کلکولیشن رو، به راحتی میتونم بیام اینجا کلیر تیبل کلکولیشن رو بزنم برگرده به حالت اول. میریم یه ویژوال دیگه میسازیم. من یک حالت مانسی دارم اینجا قرار میدم، مانس پیوسته، و بیایم سیلز رو روش قرار میدیم. سیلز رو روی لیبل هم من قرار میدم. میام اینجا گزینه تیبل کلکولیشن رانینگ توتال رو میزنیم. ببینید به صورت تجمیعی داره هر کدوم رو به من نمایش میده. به صورت تجمیع عدد رو با عدد قبلی داره جمع میکنه و نمایش میده. حالا من این کارو نکردم، چون اینجا هم بچه این کویک تیبل کلکولیشن ها وجود داره. یه بار دیگه من میام اینجا کلیرش میکنم، کلیر تیبل کلکولیشن، دوباره میام اینجا و از گزینه دیفرنس تفاوت ها رو داره میده. ببینید منفی 50 ممیز فلان 46 تفاوت ها رو داره نسبت بهش نمایش میده. اوکی، یعنی هر کدوم از اینها نسبت تفاوت هایی که
ایجاد شده رو داره میده. یه بار دیگه من میام خود سیلزم میندازم بچه‌ها که شما بتونید دید عمیق‌تری داشته باشید. خب بریم با هم دیگه ببینیم توی کویک تیبل کلکولیشن چه مواردی وجود داره که میتونیم ازش استفاده کنیم. خب رانینگ توتال مجموع تجمیع مقادیر رو براتون محاسبه میکنه. برای مثال اگر فروش ماهانه داشته باشی میتونی ببینی که کل فروش تا پایان هر ماه تجمیعی داره بهت نمایش میده. دیفرنس تفاوت بین مقدار یک فیلتر رو برات محاسبه میکنه که معمولا برای مشاهده اختلاف میان مقادیر در یک بازه استفاده میشه. پرسنتج دیفرنس مشابه گزینه قبله اما تفاوتش رو به صورت درصدی نمایش میده تا تغییرات نسبی رو شما بتونید کاملا روش درک بکنید. پرسنت آف توتال درصد هر مقدار رو نسبت به کل مقدار محاسبه میکنه. مثلا چند درصد از فروش کلت مربوط به یک دسته خاصه. رنک رتبه بندی مقادیر بر اساس ترتیب دلخواهه. پرسنتایل درصد رتبه‌ای رو برای هر مقدار محاسبه میکنه. مثلا نشون میده که یک مقدار خاص در چه دسته قرار گرفته. مووینگ اوریج میانگین متحرک مقادیر رو برات محاسبه میکنه که برای مشاهده روندهای داده زمینی خیلی مفیده. year to date total مجموع کل مقدارها رو از ابتدای سال تا به به این تاریخی که هست یا اون تاریخی که مد نظرتون رو نمایش میده. compound growth rate نرخ رشد مرکب رو محاسبه میکنه که اغلب در تحلیل مالی استفاده میشه. year over year growth تغییرات سالانه مقدار رو نمایش میده. مثلا فروش در سال جاری نسبت به سال قبل. نه خب گزینه خیلی جذابی میتونید ازش استفاده بکنید. Y today growth کارش چیه؟ رشد مقادیر رو از ابتدای سال تا کنون برات محاسبه میکنه. این گزینه‌هایی که تو مووینگ اوریج وجود داره. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکن.